دوستا و قومای گل سلام. قد چپتری چاری کتابی جنرال موسی دنامی که جوان تو جنرال در خدمت شما حاضر هستم. دیگه اگر شما پیشنه چپترایزی کتاب را که ما ویدیو جور کنم دوباره اگر نه شما فالو کرده باشین، شما خبر هستین که جنرال موسی کسته چطور کسته ایز کمیشن آفیسر کسته دمانی ایندین آرمی کسته برتی شد. دیگه ما میخوایم پیش از اینکه مطلب کم دوستایی که پیشنه ویدیو رو تو نکرده کم ریوایز کنم هلکه تاکه مطلب این چپتر شما سرشم خلاص شدم بی ستوری شرکسته. دیگه میخوایم کسته چپتر شما کسته نشو دمانی کتاب کسته که چپتر 4 کسته بسیار مختصره، توتال 2 پیج است. دیگه مزو خاطر زیاد من از انفورمیشن نیه، مزو خاطر ما لازمی خیال نم که یک 2 پوینت از منی پیشنه چپتر کسته من از شامل کنم. یک پوینت که من میخوایم من پیشنه چپتر شامل کنم می است که جنرال موسی و امیتر دیگه کیدیتس کسته کدزنا کی منی انڈین ملیٹری اکیڈمی کے مادن اینا اولنا بیچی لوکل مردم بودن که اینا رو کسته ایز کمیشن آفیسر کسته برتیش دادن. دیگه ازو پیش کسته مطلب ایندین آرمیر که لید کی مکده و کسته انگریزا هی مکده. دیگه همزو خاطر چر که اینا اولنا بیچی بودن دیگه جنرال موسی کسته یکی از منی سینیر ترین ماچر که اگر شما پیشنه چپتر فالو کرده باشین وقتی که مطلب ایندین ملیٹری اکیڈمی که مطلب اینا که شروع میشه جنرال موسی منی اولنا بیچایش کسته بودن. چر که از وقت هر سیمستر کسته اینا 40 نفر کسته متر میوردن کسته چیزام که جنرال موسی چر که منی اولنا گروپ شو بودم زو خاطر کسته مو دوونه پوینت تعلق دمزی است که ما از من پیشنه چپتر دنج کسته شامل کنم. زو خاطر منی انفنتری و کیولری رجیمنتی इंडिया व पाकिस्तान आर्मी चर की एक ज़माने ना पूरी तामिश इंडियन आर्मी बता देगा ज़बात की वक्त बरसगीर या सब कॉन्टिनेंट या इंडिया की तकसीम मुशा पार्टीशन की मुशा बज़बात देना इंडियन आर्मी व पाकिस्तान आर्मी कैसे जो मुशा बहरहाल मनी इन्फेंट्री व मनी केवलरी कैसे जनरल मूसा था टीम रिटायरमेंट हो यानी ता 1966 कैसे हम मनी फौज पाकिस्तान हम मनी फौज इंडिया कैसे द मोस्ट सीनियर ऑफिसर कैसे बता. लेकिन मनी टोटल इंडियन आर्मी चर की आर्मी लाजमी است که است مختلف डिपार्टमेंट داره. اگر مو پورا डिपार्टमेंट انکلود کنی بس جنرال موسی که است سیم نه موست سینیر आर्मी ऑफिसर बदा हम मनी इंडियन आर्मी हम मनी पाकिस्तान आर्मी. बहरहाल यानी یک ریزه چیزا بود که ما می‌خواستم رو بگم از وقت که مو دوباره از این چپتر من از این چپتر که است دیگه همونطور که ما کم پیشتر شما رو گفتم چر که اینا اولنا لوکل مردم بودن که ایزن کمیشن آفیسر که است برتیش داده پیش انگریزا که است ایندین آرمی رن کدام خاطر که است ایتا دیساید میشه که اینا که است یک سال وری قد رجیمنت انگریزا که است چیزا کنن اینا که است تیر کنن تاکه اونا که است نه صرف پروفیشنلی والا ایکسپیرینس نامره چر که دمانی ملیٹری اکیڈمی تو خو میخانه ट्रेनिंग ने बेसिकली लेकिन हैंड्स ऑन मतलब उतर की तो डे टू डे आर्मी तो रन मनी बरे जो हम बरे एडमिनिस्ट्रेशन ची हम बरे प्रोफेशनली कसता तो एक्सपीरियंस बरे जिना के गेन करना इनार कसता कद एक रेजिमेंट इंग्रेजा कसता शामिल है बस कद जो रेजिमेंट की चीजर जनरल मुसार कसता कदा बजी कसता नाम एक ना दोस्त हम कसता जनरल मुसा होगा वो द नाम लेफ्टिनेंट गुलजार अहमद است. बहरहाल بس جنرال موسی کی د فبراير 1935 قدزو بتالياني قدزو رجمنت انگریزا کی مطلب فوج انگریزا کی ناکسته چزمشه او د نامی فرست بتالین رویل نورفولک رجمنت کسته د جانسی بوده کسته جانسی मतलब نه یعنی یک پارتی इंडियन आर्मी دیگه جنرال موسی هم گورنر उसके मतलब नाम اونجی رفته ده वो انگریز فوجی انگریز मतलब جونیयर افسر بوده دیگه او کی چیزا نه اینار کی मतलब ریسیو منه د نامی فریلند بوده. بس فریلند کسته از جنرال موسی کسته درباره هاکی کسته پرسان بس جنرال موسی مگه کسته मतलब स्टैंडर्ड्स में قصبال नहीं है लेकिन सुभाष की को एडजुटेंट कस्ते या मतलब कमांडिंग के एज ए कमांडिंग ऑफिसर उनकी कस्ते चीज़ हम करें
دیگه او کسته که وقتی مطلب می ریکارد از نار کی تو منا بازو جنرال مسار مگه مطلب تو کسته منی فوتبال و هاکی خوب پرفارم کردی که تو مطلب کلرز د فوج مو مطلب منی انډیان ملیټری کوم نه ناک بخان خوب پرفارم کې مده بازو نار کسته کلرز میده بازین جنرال مسار مگه ما کسته کم شرم شد از خاطر ذکی مطلب دیوز ما فریلند کسته گفتم لفټیننت فریلند کسته گفته کی ما کسته منی هاکی کسته استاندارد مقص خوب نیه لیکن این کسته دیگه افسر شکلی کارت شو نمگه تو مطلب خوب پرفارم کردیم این چیزا بعد از بعد جنرال مسایر مگه که مطلب شرکت فریلند خود ازی کپتنی ازی برتیش والا کسته چیزیش که بوده منی ازی از کپتنی هاکیش کسته چیزام کده بازو کستم خاطر اون فول دغور کسته توغم کده که مطلب نه کسته چطور منی ازی بازی نه به هر حال جنرال مسایر منی هاکی و دمزو دوران که نه استیشن که بوده در نورفولک بتالیان کسته یه منی همزو هاکی و فوتبال تیمش کسته اونا رو ریپریزنت هم منه مطلب کسته بازی نسترف از اونا کسته خب باز منی ازی دویمنا پوینت که مطلب جنرال مسا مگم بیشک مطلب قد ازی رجمنت فوجی انگریز کسته مطلب مو شامل شده دی برایزی که مطلب مو پروفیشنلی و میتر کسته از منی ادمنستریشن اکسپیرینس گین کردم مگم مو کسته زیاد یا گوش زیاد نگرفتی ریزنش کسته خاطر زیاد نگرفتی که فوج که اونجا استیشن شده ده یک کسته برای انترنل سکیوریتی زیاد کسته ده بس همزو خاطر کسته صرف همو دیلی روتین کارای خواهی مکده بس وقتی که تو صرف فوج ورکسته مو دیلی روتین کارمال نارمال چیزا که مونی با زیاده گو واقعیات که نمشه بس خام خاطی که تو زیاد من لیازی ادمنستریشن و گو کامپلکس سیچویشن پیش نمایه و فوجی لیاز گو کارا نمشه که مطلب تو زو پروفیشنلی گو چیزات بگیری یا ادمنستریشن کسته یاد بگیری لیکن بعضا نام گمو کسته گو 6 ویک وری کسته د چکراتا هیل استیشن کسته د اونجی د درادن کسته اونجی برای ویپن ٹریننگ کورس کسته مو تیر کردی مطلب این یک ریزه پارتی پروفیشنل چیزی هم کسته موگا بز موگا که مطلب او جایا کسته بسیار پلیزنت انوایرمنت داشت بز اینجی بخان کزما ای قدم زی لیفتننت گلزار احمد کسته کافی کلوز مادد بز او گلزار احمد کسته رایتر بده دمنی اردو کسته کافی انتر کتاب کسته لکایم کده و امو تر کسته او سرتیفیکیت میگره برای ایزی که مطلب انترپریتری اردو کسته تیار شونه بس جنرال مسام گفت که ما درمانی زبانم مضبوط نبودم و شوقی رایتینگ هم کسته نداشتم لیکن چرکی خبر بوده که مطلب کسته منی گو پلاتون کماندر اینار کسته شامل نه و منی فرانتیر فورس بتالین کسته اینار رایمونه بعد از اینکه مطلب اینا از قد از رژیمنت کی انگلیزا که مدد زوبات چینا کی وقتی من ایندین آرمی موره دیگه مزو خاطر کسته و چون کی بخشی کلان بخشی از فرانتیر فورس بتالین را کسته افغانا کسته تشکیل میداده بزم خاطر کسته جنرال موسی کسته موره برای پشتو زبان کدو کسته بزمو پریلیمینری پشتو زبان را کسته و اگزام شر کسته دمنیزی کسته پاس من باز از بعد در فبروری 1936 کستم یک سال چرک 1935 فبروری شینا ماده ده قد از رژیمنت انگلیزا کسته نتیر نه باز فبروری 1936 متام یک سال از نکسته پورام شه باز اینار کسته کدام شیر دمنی فوجی انډیا کسته رایمونه باز موږ که مطلب منی چرکی مطلب از پیش انډین آرمی که بوده کماند شکسته انگلیزام کده دیگه منی زو کسته مگه 12 دنه انفنتری و موتر کسته 3 دنه کاوالری رژیمنتی انډین آرمی کسته ټوټلی نه انډینایز کده انډینایز مطلب د زی رنج که مطلب نه صرف سپایش کسته لوکل مردم بوده اینی مردم که از انډیا بوده بلکه افسرایش هم کسته بوده و چون که اینا کسته اولین ترین افسر بوده بز اینا را کدام شی منی مختلف بتالین کماندرز کسته ریم کده بس جنرال موسی کی مطلب منی زو بتالین کریم مونه نام زو بتالین کسته 6th Royal Battalion 13 Frontier Force Rifles کسته نام شی بوده که او کسته 59th ام کسته محتوایی کی استیشن که بوده اینا کسته در کوهارت بوده بزیر کسته کماند یزو پلاتون را کرده دادن نام ازو پلاتون نمبر 12 بوده یعنی جنرال موسی کسته کماندری پلاتون نمبر 12 کسته د منی فرانتیر فورس رایفلز کسته یا 59 مطلب رژیمنت یا چیز کی بوده منی زو کسته چیزام شد
کماندر زو کسته جور میشه. باز چیزا کسته باز مطلب مو آخرای پاراگراف کسته یک پوینت دیگه هم کسته موگه که یه بود انگلیس بوده در نام لفتننت کرنل بنبری کسته قطبابی جنرال موسی کسته دمانی هزاره پاینیرز کسته صرف کده بوده. باز همزو خاطر کسته و خواهش بوده که مطلب جنرال موسی کسته دمانی 59 چیزا کسته بتاليان انديان آرمی کسته اینج بای کسته صرف کنه. باز همزو خاطر بخوام که موگه او سفارش های زونام کسته شاید بوده و یا ارنجمنت زون بوده که جنرال موسار کی مطلب وقتی که چیزا من کاواند ازی 12 پلاتون را کسته دمانی ازی بتالین کی میده مطلب من 59 کسته او کسته د سفارشی ازو بوده و منی زو کسته دیست زو کسته شمولیت چی بوده. بس یعنی خز مختصر کسته توتال چپتر چی بوده مطلب منی ازی امپورتنت گبی است که جنرال موسی کسته دوباره اکسپریانس که مطلب اولنا ایندیان آرمی کسته چطور تشکیل شمو شد و پوزیشن ازی چطور بود و چطور انگلیس افسرها کسته رول داشت که مطلب کی دم کجا کسته بیلگه و جنرال موسی هم گفت که مطلب منی ازی دمو شناختگی های بابیش کسته تاباله انوالو بوده که منام بوده منی کدام رجیمنت کسته منی کدام بتالین برو کسته اونجی صرف کنو و جنرال موسی هم ما کسته خودم کسته کافی خوش بودم چرا که مطابق ازی کسته 59 بتالین کسته کی در او کپچر میزدم گفته کسته ما یکو دنا فاین رجیمنت است مطابق دنا خوب رجیمنت است که میخواسته دمنوز کسته کار کنه. خب در نیکست ویدیو کسته ما ان شاء الله کسته چپتر نمبر 5 شروع میگه که جنرال موسی کسته درباره اکسپریانس از خود خو اولنا درباره وزیرستان میگه که مطلب مترجمه درباره اینترودکشن چی گفتی جنرال موسی میگه ما منی زی دوزو دوران که منی جنرال د وزیرستان گرفته ده اون چی کسته از او کافی زیاد یاد گرفته وزی چپتر کسته کم لنگتی هم است دیگه. خب ان شاء الله کسته شما را مری نیکست چپتر کسته باز داخل مچوب کسته حاضرم شما تشکر شما خوش.